بیماری خاصی نداری؟ نه. دارو خاصی مصرف نمی کنی؟ خیر. با فردی کورنایی در تماس نبودی اخیراً؟ نه. خب شونتو بره نمی کنی برای من؟ میخوام اینجا بزنم. بالا میره؟ اگه بالا نمیره شونتو بره نمی کنی. یه خوره بودیش بالا. علی سجا چما اون برای نگاه کن اصلا اینجا میزن نفهم خب ببین ممکنه تبلر، سرفه سردر بدن درد داشته باشه طبیعیه اگه شدید بود برو دکتر شاید نبود استامینوفن ساده مصرف بکن خب آقا ما یاد بیشتر مصرف بکن تا یک دو روز آینده سر کن استراحت بکنی اگه علائم داشتی الان که میری بیرون ممکنه یه خورده بیحال بشی، رنگ پریده بشی. همینجا جلوی چش من بشی. خب؟ یه کیک هم بهت میدم. این کیک رو بخور. اگه یه لحظه خورده حس کردی، یه بعدا عکاس بزنم دستم. اگه حس کردی یه خورده داری رنگ پریده میشی، به من بگو، من باید پاهاتو بالا بگیرم. یه خورده حالت بهتر میشه. بیا. این کاغذی که بهت میدیم یه کد روشه اون کاغذ رو نباید گم کنی اگه گم کنی روز دومت میپره باشه اینو بگیر آقای کریمی چی شد که مدارس الان به عنوان پایلوت برای تزریق واکسن انتخاب شدن خب در ادامه واکسیناسیون همه اقشار بعدش نوبت به واکسیناسیون همکاران فرهنگی ما رسید که در ماه گذشته اکثریت همکاران فرهنگی واکسینه شدن و برای بازگشایی انشالله مدارس نیازمند این هستی دانش آموزا هم واکسینه بشن ایمنی بدنشون بالا بره انشالله تا بتونیم مدارس رو به صورت حضوری بر اساس دستور عملهای آموزش پرورش انشالله بازگشایی کنیم الان چه کسایی امکان زدن واکسن رو دارن؟ بر اساس دستور عمل وزارت بهداشت و اصلا توافقنامه‌ای که با اداره کل آموزش پرورش شهر تهران هست دانش آموزان متولد 1388 به قبل یعنی 12 سال به بالا میتونن به اصلا بیان و در مراکز معرفی شده در توسط آموزش پرورش واکسیناسیون بشن مدارس ابتدایی به نوعی دارن با دانش آموزان کمتر انشالله آغاز به کار میکنن مدارس متوسط 1 و 2 ما انشالله اگر واکسیناسیون به نحو احسن انجام بشه دانش آموزان زیادی واکسینه بشن امکان بازگشایی با شرایط خاص و محدودیت‌های خاص خودش انشالله انجام میشه. آیا این دستورالعمل رو داریم که اگر کسایی در واقع کسانی که فعلا حاضر به زدن واکسن نیستن امکان این که نتونن توی کلاس ها شرکت بکنن وجود داشته باشه و مدارس باز بشن؟ نه هنوز البته همچین دستورالعملی نیست ولی خب این دستورالعمل توی حیطه اختیارات وزارت آموزش پرورش و ستاد ملی کرونا است. یعنی در حیطه اختیارات مناطق آموزش پرورش نیست اما نه هنوز همچین دستورالعمل نداریم و هم واکسیناسیون به صورت کاملا اختیاری است و هم به اصطلاح انشالله مدارس که بازگشایی بشه بر اساس دستورالعمل باز هم به اصطلاح نظرات اولیا و انتخاب اونها حائز اهمیته برای مقطع دبستان چی اونها مشخص است از کی تزریق شروع میشه فکر میکنم بعد از اینکه این مرحله تموم بشه بر اساس دستور عملهای وزارت بهداشت دانش آموزان مقاطع پایینتر و سنین پایینتر هم بر اساس اون توافقنامه‌ای که دارن احتمال شامل واکسیناسیون خواهند شد البته هنوز دانش آموزان 12 سال به بالا جامعه هدف هستن این دیگه دستور عمل ستاد ملی کرونا وزارت بهداشت و غیر است که هنوز به آموزش پرورش و به مناطق ابلاغ نشده با توجه به توافقی که بین آموزش پرورش و وزارت بهداشت به عمل اومد و موافقت ستاد ملی کرونا قرار بر این شد که دانش آموزان رده سنی 12 تا 18 سال واکسیناسیون رو آغاز بکنن و ایشالله که با این روند واکسیناسیون یواش یواش بریم به سمت بازگشایی مدارس آیا مشخص شده که از چه زمانی یا محدوده زمانی خاصی دانش آموزان میتونن به مدرسه برگردن؟ فعلا زمان بندی که انجام شده در 3 سطح انجام شده که با توجه به مدارس کم جمعیت، متوسط جمعیت و پر جمعیت هستش ما برای مدارس پر جمعیت با توجه به توافقی که ستاد ملی کرونا دستور عملش رو برای مدارس فرستاده از نیمه دوم آبان ماه و اون هم به صورت تشخیص مدارس هستش یعنی
در صورتی که سلامتی بچه‌ها همه تضمین شده باشه، همه بچه‌ها واکسیناسیون شده باشن، حضوری در مدارس انجام بشه. ما آموزشمون در فضای مجازی هم ادامه داره، در فضای شاد ادامه داره، حضوری هم به صورت حضوری 100% توی یکی دو ماه آینده مطمئناً نخواهد بود، به صورت حضوری ترکیبی خواهد بود با توجه به دستورالعمل‌های ارسالی از آموزش پرورش. و انشاءالله ما با اون چه که برای ما اصل است، برای آموزش پرورش اصل است، اول سلامتی دانش آموزان هست، این که همه دانش آموزان واکسیناسیون شده باشن و یواش یواش انشاءالله بعد از این اتفاقات بیفته بریم به سمت بازگشایی رسمی مدارس. چیزا خوشم نمیاد قبلنم می شدم، حالا آخرین دفعه که زدم یه بار قش کرده باشت اتفاقی. خب صبحانه خوردی؟ بله. آسمون که بزن بالا؟ استامینوفن ساده، مایعات فراوون، 10 دقیقه بشین دور و مرکز باید برو.